دولت فرانسه اعلام کرده که روز دوشنبه هفته آینده برابر با 22 فوریه حدود 800 مهاجر را که در جنگل شهر بندری کاله چادر زدند به اردوگاهی موقت منتقل می کند. برخی از گزارش‌ها مجموع این مهاجران را که در پی فرصتی برای رساندن خود به بریتانیا هستند 4000 تن عنوان می کند. در میان آنان کودکان بی سرپرست نیز دیده می شوند که از حداقل امکانات بی بهره‌اند. خبر پاکسازی جنوب جنگل کاله از چادرهای مهاجران سبب شده تا گروهی از آنان به تلاش خود برای ترک این بندر و رسیدن به بریتانیا بیفزایند. شماری هم نه در فرانسه آینده‌ای متصور هستند و نه به رسیدن به آن سوی آب دیگر امیدی دارند. یکی از ماموران دولت در این محل میگوید هزاران نفر اینجا هستند و مسئولان محلی نمیتوانند با این وضع مقابله کنند. کمپ جدید که هر 12 مهاجر را در یک کانتینر اسکان میدهد هنوز آماده نیست، ولی تخریب کمپ جنگلی آغاز شده است. قرار است که 7 هکتار از محل اقامت کنونی این مهاجران که به کمپ جنگلی شهرت دارد روز اول مارس به طور کامل تخریب شده باشد. یکی از داوطلبانی که به کمک مهاجران آمده میگوید به کسانی که به اینجا میآیند گفته شده که به کانتینرها بروند، ولی در این کانتینرها فقط تخت خوابی گرم وجود دارد و بس. ما حتی یک فنجان چای هم نمیتوانیم درست کنیم. هیچ چیز نداریم، نه مدرسه، نه کلیسا، نه مسجد، هیچ چیز. از سال 2002 میلادی مهاجرانی که برای یافتن کار و زندگی بهتر می‌خواستند خود را به بریتانیا برسانند در جنگل کاله چادر زدند. به دستور مقامات محلی بارها پلیس با این مهاجران برخورد کرده، ولی تا این زمان قادر به جلوگیری از موج پیوستن به آنان نبودند. مهاجران اکنون از ترک جنگل و ادامه زندگی در کانتینرها نگران هستند. آنان می‌گویند که این کانتینرها بیشتر شباهت به زندان دارد.